مامان میشه بگی اجازه بده برم تو اتاق دخترش پیش دخترش؟ باستون کرم باستنت فعال شده. ببخشید خاله جان، بنفشه میتونه بره تو اتاق مونا پیش مونا جان؟ آره خاله جان چرا نمیتونه؟ برو عزیزم. پاشو برو. میشه بیام تو؟ نه خیر، کی گفت تو اتاق من؟ برو بیرون. چرا نمیذاری بیام تو اتاقت؟ الان میرم به مامان میگم نمیذاری بیام تو اتاقت. خیلی خوب بیا تو فقط سه تا. مرسی. دیدم اکتایی به تقریبی زدی بچه. عکس بازیگر مورد علاقه‌ام بود. دیگه الان با یه چیزی گفتم سری برم به مامان دوگ بدم. لپتاپمو میخواد؟ بیا اینو بخوا. نارنگی.